سلام بچه‌ها، به کانال ما خوش اومدید. امیدوارم که روز خوبی رو سپری کرده باشید. تو این ویدیو می‌خوایم هاب تایپ سی باسئوس سری اینجویمنت رو براتون آنباکس و بررسی کنیم. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشید. قبل از هر چیز یادتون نره که کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید. زنگوله نوتیفیکیشن رو هم فعال کنید تا هر وقت ویدیو جدید گذاشتیم مطلع بشید. لایک کنید و کامنت انگلیسی بذارید تا حسابتون نپره. اینستاگرام ما رو هم اگه دوست داشتید فالو کنید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. خب بریم سراغ آنباکس هاب باسئوسمون. یه هاب 10 پورت هست از برند باسئوس از سری انجویمنت. بازش کنیم ببینیم، حالا مشخصات هم توی بررسی بهتون میگم. خب دو تا لاستیک برای زیر دستگاه که داریم اینجا، یدکیشه، دفترچه محصوله، جنس بدنه آلومینیوم، طول کابلش حدود 20 سانته. این دوتا قسمت لاستیکی برای اینکه روی لپتاپ وقتی میذارید روش با این شیب قرار میگیره سر نخوره لپتاپ و پایین نیاد. همینطور که میبینید سمت چپ دستگاه 3 تا USB 3 داریم. اینجا دوتا شیار برای میکرو SD و SD کارت داریم، سوکت شبکه HDMI، تصویر VGA و USB C. این USB C پاور دلیوری هم ساپورت میکنه. سمت چپ یه دم سوکت هدفون رو دادیم که میتونید از اینجا برای خروجی صدا هم استفاده بکنید. زیرش هم که 4 تا پد لاستیکی هستش برای سر نخوردنش. یه زاویه حدود 15 درجه رو به شما میده وقتی لپتاپ رو روش میذارید و یه شیب ملایمه و هوا هم زیر لپتاپتون در جریان هستش. تو این حالت بدنش جنس خوبی داره، کیفیت قابل قبولیه. حالا میریم روی یه لپتاپ هم تستش بکنیم که ببینیم چطوری جواب میده. خب به درگاه تاندربولت وصلش میکنم. اول یه فلش رو باهاش تست میکنم. خب همینطور که دیدید رو صفحه فلش خیلی سریع باز شد. خب این مانیتورم حالا الان کابل HDMI رو متصل نکردم، کابل ببینیم با این کابل جواب میده یا نه. بله همینطوری که حالا توی مانیتور کامل شما نمیبینید ولی قسمتش مشخصه توی تصویر اومد. کیفیت خوبی هم داره، مشکلی نداره. این تصویر توی دوتا سیستم هست و به خوبی داره انجام میده کارو. HDMI هم که میدونید داره، توی آنباکس هم بهتون گفتم میتونید از HDMI هم برای خروجی تصویر استفاده بکنید. شبکه اینجا هم که رم میخوره، فلش هم که به کابل USB تست کردم. یه خروجی صدا هم توی این سمت داشت، حالا میتونید صدا هم اگر بخواید از اینجا خروجی بگیرید. خب اینو جدا بکنم حالا تا زیر لپتاپ من اینو تست بکنم. همینطور که میدونید حالا یه شیب 15 درجه داره که میتونید زیر لپتاپ قرارش بدید، به عنوان یک پایه عمل میکنه. به این حالت میتونید زیر لپتاپ قرار بدید. شیب مناسبی داره. کلا علاوه کیفیت ساخت، سرعت فلش رو خوندن، کیفیت تصویر خروجی، همه جور کیفیت مناسبی داره. کلا برندیه که کارهایی با کیفیتی میزنه. حدود قیمت این هابمون هم 2 میلیون تومنه، تو این رنج. به نسبت کیفیتی که داره و حالا قیمت دلاری که الان هستش برند خوبیه و قیمت مناسبیه، چون شما دیدید حالا پورت های زیادی رو به شما میده و همه کارهای شما رو برای لپتاپی مثل این که فقط تایپ سی خروجی داره همه کارهای شما رو راه میندازه. همه خروجیایی که نیاز دارید و مخصوصا حالا USB که به تعداد مناسب بهتون میده، خروجی HDMI و خروجی مانیتور رو راحت بهتون میده و تقریبا همه کارتون رو میتونید باهاش انجام بدید. خب اینو از بررسی هاب باسئوس. تو کامنت ها حتما بهمون بگید که با توجه به قیمت و امکانات این محصول ارزش خرید داره یا نه. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه و اینستاگرام ما رو حتما فالو کنید. تا ویدیو بعدی، فعلا.